دوستان عزیزم سلام، امیدوارم حالتون عالی باشه. امروز هم با شما هستیم با یک ویدیو دیگه به شرق تهران، محله نارمک و هفت حوض اومدیم تا برای شما یک ویدیو جذاب تهیه بکنیم. با من تا انتهای این ویدیو همراه باشید. میدان هفت حوض یا میدان نبوت یکی از بزرگترین میدان‌های شرقی تهران هست که این میدان در قسمت جنوبی محله نارمک تهران و در منطقه 8 شهرداری قرار داره و حالت مرکزی و همچنین تجاری در این محله داره. همین میدونی که الان ازش عبور خواهیم کرد. میدان هفت حوض در واقع هسته اولیه محله نارمک تهران هستش که حدود نیم قرن پیش به صورت کاملا از قبل فکر شده و شهرسازانه به صورت شطرنجی توسط فرانسوی ها ساخته شد و هفت حوض یکی از 100 میدان سرسبز واقع در محله نارمک هستش. علت نامگذاری این میدان وجود 7 حوض در آن می باشد که پس از اصلاحات هندسی صورت گرفته بر روی آن این تعداد حوضها حتی افزایش هم پیدا کرد. دوستان عزیزم، اگر تا الان کانال ما رو سابسکرایب نکردید لطفاً همین حالا سابسکرایب بکنید، دکمه زنگوله رو بزنید تا اولین نفری باشید که از ویدیوهای جدید ما با خبر میشید. اگر این ویدیو رو هم دوست داشتید حتما لایک بکنید و نظرات خودتون رو برای ما حتما کامنت بکنید. ممنونم از حمایت شما. نارمک در ابتدا یک دهکده قدیمی و بسیار خوش آب و هوا در 9 کیلومتری تجریش بوده که در مسیر لواسان، قرچک و رودبار قصران قرار داشته و تعداد 100 نفر هم بیشتر سکنه نداشته. محصولات عمده این منطقه غلات و انار بوده و بیشتر اهالی آن به باغبانی و زراعت اشتغال داشتند. این محله توسط بزرگوار رسالت به 2 قسمت شمالی و جنوبی تقسیم شده که ما در قسمت جنوبی اون هستیم در حال حاضر. قسمت شمالی اون در منطقه 4 شهرداری و قسمت جنوبی در منطقه 8 واقع شده و دارای 100 میدان می باشد که 13 میدان اون در قسمت شمالی هستش و 87 میدان در قسمت جنوبی. همچنین میدان هفت حوض در نارمک جنوبی قرار داره و حالت مرکزی و تجاری داره. قسمت شمالی که دارای هوای مطبوع تری هست در منطقه 4 شهرداری واقع شده و بازار مبل دلاوران از مراکز تجاری نارمک شمالی هستش.
از خیابان‌های مهم محله نارمک میتوان به خیابان سیمتری نارمک یا آیت، برادران صادقی، هنگام، شهید ثانی یا 46 متری نارمک، خیابان گلبرگ، خیابان گلستان، خیابان دماوند، سامان، سمنگان، دردش، فرجام، سراج، دلاوران و بسیاری از خیابان‌های مهم دیگر اشاره کرد. میدان‌های مهم محله نارمک: میدان رسالت، میدان هفت‌حوض، میدان هلال احمر و میدان القدیر از میدان‌های مهم نارمک هستند. دانشگاه علم و صنعت ایران که یکی از دانشگاه مطرح ایران در سطح جهان است و قدمت نزدیک به 1 قرن دارد، در این محله واقع شده است. دوستان عزیزم، اگر این ویدیو رو دوست داشتید لطفاً لایک بکنید و برای ما کامنت بگذارید و تجربیات خودتون رو از محله نارمک و هفت‌حوض برای ما بنویسید. اگر اولین بار هم هست که یکی از ویدیوهای ما رو تماشا میکنید، به شما خوش آمد میگیم و لطفاً کانال رو سابسکرایب بکنید و برای ما کامنت بگذارید. ممنونم از حمایت شما دوستان عزیزم. ممنونم که تا انتهای این ویدیو با من همراه بودید. منتظر ویدیوهای جدید ما باشید.